درود بر شما. من این LMB رو خیلی اتفاقی و به عنوان سوخته گرفتم. گفتم داخلش رو باز کنم تا شما هم ببینید. تجربه زیادی روی این مدار من ندارم. البته یه سویچ هم همراهش بود. اینم داخلش هست. بخش تئوری این ساده است، اما شناخت اجزای مدار و کارکرد اون نیاز به تجربه داره و اینکه بتونیم مدار روشن کنیم و مقادیر رو اندازه بگیریم. من مطمئنم که بین بینندگان عزیز حتما دوستانی هستند که تجربه زیادی روی این مدارات دارن. ممنون میشم اگر تمایل دارن تو بخش کامنت ها اطلاعاتی در رابطه با این برامون بنویسن. من سعی میکنم مطالبی رو که بلدم براتون بگم. اینم پشتشه. اینم قابیه که در اینجا قرار میگیره که با چسب پوشیده شده بود. به کمک هیتر چسب رو داغ کردم و بعدن این رو جدا کردم. چون نسبت به نویز خیلی حساسه، فکر میکنم اینا باید فریت باشن که روی قسمت‌های مختلف مدار قرار میگیرن. یکیشو جدا کردم، به آهنربا میچسبه. البته مطمئن نیستم که جنس فریت باشن. خب میخوام یک آزمایش انجام بدم. این یک گیرنده هست. بخش تیونر، جایی که دیش متصل میشه، من اسیلوسکوپ بهش متصل کردم. پراپ اسیلوسکوپ رو به سیم مرکزی و گیره سوسماری رو به بدنه زدم. مولتیمترم به همین روش وصل کردم. حالا میخوام گیرنده رو روشن کنم. مولتیمترم میذارم آت دیسی. دقت بفرمایید 13 ولت رو داریم و در اینجا یک فرکانس 22 کیلوهرتز نشون داده میشه. این فرکانس مهمه، بعداً بهتون میگم. در اینجا 13 ولت هست. کانال رو عوض میکنم، شد 18 ولت. پس علاوه بر این که ما در اینجا ولتاژ داریم، در بخش دیش باید یک فرکانس هم داشته باشیم. این فرکانس رو سویچ براتون خواهم گفت. خب حالا برگردیم به LMB. خب این یک LMB است که تو بازار به LMB 8 سوزنه معروف. LMB مخفف Low Noise Block Down Converter. ترجمه کلمه به کلمش میشه مبدل پایین بلوک کم نویز. خب این یک ابزاریه که سیگنال های ماهواره رو دریافت میکنه، پردازش میکنه تا ما بتونیم اون رو گیرنده های ماهواره ببینیم. خب مرحله اول مربوط به دریافت سیگنال از ماهواره است. سیگنال ها به دیش میرسن، تو نقطه کانونیش جمع میشن که LMB قرار داره و میرسن به اینجا. خب دو نوع سیگنال وجود داره. سیگنال های فرکانس بالا هستن که باند KU هن، از 10 گیگاهرتز تا 12.7 و یکی هم باند C که از 3.4 تا 4.2 گیگاهرتز هستن. اینا توسط دیش دریافت میشن. این بخش رو بهش میگیم فید هورن یا شیپور تغذیه. سیگنال ها از اینجا وارد میشن. اگه داخلش رو نگاه کنید، دو تا میله هست، یکی عمودیه یکی افقی، همون هوریزنتال و ورتیکال. بعد از اینکه سیگنال ها از اینجا وارد شدن، به بخش پیش تقویت میرسن، بهش میگیم LNA Low Noise Amplifier. خب این سیگنال ها خیلی ضعیفن، چند میلی ولتن یا حتی میکروان، بس باید تقویت بشن تا برسن تو بخش بعدی. این بخش اولی که در اینجا وجود داره میاد سیگنال ها رو تقویت میکنه بدون اینکه نویزی به اینها اضافه کنه. پس این بخش در LMB خیلی مهمه. خب ترانزیستورهایی که در اینجا هستن، اینا بهره زیادی دارن، یعنی HFشون بالاست و برای اینکه نویز نگیرن هم یک هیتسینک هست، همین فریت ها. البته حدس میزنم که اینا فریت باشن که گفتیم اینجا قرار میگیره تا دچار نویز نشه. خب مرحله بعدی ترکیب سیگنال است. این اسیلاتور محلیه. سیگنال هایی که از طریق ماهواره داره میاد
بین 10 و 7 تا 12 و 7 گیگاهرتزه. این اسیلاتور محلی یک سیگنالی تولید میکنه بین 9 و 7 تا 10 و 6 گیگاهرتز. این دوتا با هم ترکیب میشن یک فرکانس متوسط یا حد متوسط به ما میدن بین 950 مگاهرتز تا 2150 مگاهرتز. این همون سیگنالیه که از طریق کابل کوآکسیال یا کابل آنتن میتونه منتقل بشه که بهش سیگنال IF میگیم Intermediate Frequency. بعد از اینکه فرکانس IF ایجاد شد، حالا نوبت به فیلتر کردن اونها میرسه. اینا فیلترها هستن که در اینجا میبینید. فیلترها نویزها و فرکانس های اضافی رو حذف میکنن. فقط سیگنالی که لازم هست وارد میشه. و در نهایت هم دوباره یک بخش تقویت داریم که باعث میشه این سیگنال IF که حالا هیچ نویزی هم نداره تقویت بشه و از طریق این کانکتورها به دستگاه برسه. اینا رگولاتورهای 6 ولتن. اینا هم دیودهای محافظن و این به احتمال زیاد آیسی میکسر هستش. این بخشی هم که میبینید اینا به عنوان چوک هستن، چوکای تغذیه برای خروجی. این هم اسیلاتور محلیه. اینا بسیار حساسن. یک قاب هم روی این قرار داره. به این حالت قاب قرار میگیره. این هم پیچ تنظیم فرکانسه که به نظر من نباید تغییر داده بشه. حالا نقش اون فرکانس 22 کیلوهرتز چیه؟ الان رو کاغذ براتون میکشم. خب حالا ببینیم که یک LNB چجوری کار میکنه. من هیچ شماتیکی از این LNB ندارم. ابزارهای لازم برای تست اون رو هم ندارم. پس چیزی که دارم برای شما الان اینجا میکشم مراحل کار به صورت تئوری هستش. تئوری کار خیلی راحته. این شیپور تغذیه است. این گیرنده H و این گیرنده V هستش. هورزنتال، ورتیکال، افقی و عمودی. سیگنال هایی که در اینجا وارد میشن اول باید تقویت بشن. من تقویت کننده رو به صورت اوپن میکشم. هم حالت مثلث. هوریزنتال میتونه بین 14 تا 18 ولت باشه. ورتیکال بین 10 تا 14 ولت. پس این سیگنال ها در مرحله اول تقویت میشن. بعد باید در اینجا تفکیک بشن با ولتاژی که تو LNB هست. حالت کلید میکشم. پس این بخش تفکیک هستش. بعضی که تفکیک شدن دوباره تقویت میشن. حالا در این بخش باید فیلتر بشن تا سیگنال های ناخواسته ازشون حذف بشه. پس من فیلتر رو به صورت خازن و سلف میکشم. در مرحله بعد این سیگنال ها باید وارد میکسر بشن یا مخلوط کن. به این حالت میکشم. در این بخش که میکسر هست سیگنال هایی که فرکانس بالا دارن باید با اسیلاتور محلی که فرکانس پایین داره ترکیب بشه. پس به این حالت ما در اینجا اسیلاتور محلی رو داریم که بهش میگفتیم LO یا لوکال اسیلاتور. فرکانسش هم 10.6 گیگاهرتز بود یا 97 گیگاهرتز. ولی در اینجا مستقیما به میکسر متصل نمیشن. اینجا یک فرکانس 22 کیلوهرتز داریم. این 22 کیلوهرتز چیه؟ باندهای فرکانسی ماهواره ها یکی KU هست، یکی هم C. KU بین 10 تا 12.5 یا 12.75 گیگاهرتز هستش. در حالی که باند C 3.4 تا 4.2 گیگاهرتز هست. ما از این باند استفاده میکنیم. همین باند KU دو بخش میشه. یکی لو بنده، یکی های هستش. فرکانس لو 10 تا 11.7 این همچنان گیگاهرتز. فرکانس های از اینجاست 11.7 الی 12.7 این هم گیگاهرتز. پس سیگنال های ماهواره‌ای توی این باند هستن ولی رسیور ما روی مگاهرتز داره کار میکنه. گفتیم 950 مگاهرتز الی 2150 مگاهرتز، در حالی که این گیگاهرتز بود. خب ما به این سیگنال میگفتیم سیگنال IF. حالا LNB برای اینکه بتونه بین اینا سویچ کنه نیاز به این فرکانس 22 کیلوهرتز به عنوان یک فرمان داره.
پس سیگنال 22 کیلوهرتز از طرف رسیور داره میاد و به LNB میرسه و بهش میگه که بین لو یا های سویچ کنه. اگر این 22 کیلوهرتز نباشه LNB در حالت لو هست. حالا اگه 22 کیلوهرتز وجود داشته باشه LNB در حالت های میشه. در هر دو حالت در بخش میکسر فرکانس باید کاهش پیدا کنه و برسه در حالت IF که 950 تا 2150 مگاهرتز است. پس وقتی ما میایم یک کانال تلویزیونی رو انتخاب میکنیم، حالا این کانال یا باند لو هست یا باند های قرار داره. پس این سیگنال 22 کیلوهرتز یا ارسال میشه یا متوقف میشه. با اینه که تعیین میکنه کدوم LNB باید انتخاب بشه. حالا در ادامه چه اتفاقی میفته؟ سیگنال های ماهواره که تقویت شدن، فیلتر شدن، وارد بخش میکسر شدن، با اسیلاتور محلی ترکیب میشن به کمک فرکانس 22 کیلوهرتز، حالت لو یا های و همه اینا تبدیل به IF میشن. در اینجا خروجی هست که دوباره تقویت میشه و این تقویت رو بخش خروجی است که ما بهش میگیم کانکتور F در اینجا. این اصول کار یک LNB هستش. خب این سویچر هست. این به رسیور متصل میشه، اینا به LNB و 4 تا LNB به این متصل میشه. پس سویچر سیگنال رو از یک یا چند تا LNB دریافت میکنه. خب هر کدوم من فرکانس های مختلفی داره. باند فرکانسش رو نوشته در اینجا 950 تا 2400. یه اتلاف هم در اینجا زده، گفته 3 دسیبل وقتی سیگنال داره عبور میکنه چقدر تضعیف میشه. جریان مصرفیش هم نوشته 500 میلی آمپر. خب ما به اینا دایسیک هم میگیم دیگه. این یک پروتکل ارتباطیه، همون دیجیتال اکویپمنت کنترل. قبلا براتون گفتم برای ارتباط رو کابل کوآکسیال یک فرکانس 22 کیلوهرتز از رسیور هم میخوایم که هم به این میرسه هم به LNB میرسه. پس سویچ سیگنال ها رو از طریق LNB دریافت میکنه. این مدار داخلشه که به احتمال زیاد این یک اوپمپه، 4 تا ترانزیستور داره PNP، 4 تا دیود محافظ داره و 4 تا دیود برای ترانزیستورها. این قطعه هم که اینجا هست به احتمال زیاد باید رگولاتور باشه. یکی از این ترانزیستورها سوخته، در اینجا کاملا مشخصه که الان میخوایم اینو تست کنیم. سویچر به کمک این مدار تعیین میکنه که کدوم یکی از LNB ها باید فعال بشه. غالبا این انتخاب بر اساس فرکانس هستش. حالا یه تست ساده از این بگیریم. من به کمک فانکشن ژنراتور یک سیگنال 22 کیلوهرتز با دامنه ولتاژ 5 ولت پیک تو پیک رو به خروجی سویچر زدم، همون جایی که به رسیور متصل میشه. حالا میخوام LNB ها رو چک کنم. اولین، دومی، سومی و چهارمی. اولی رو دقت بفرمایید. این نشون میده مشکلی در اینجاست. این دقیقاً همین ترانزیستوریه که در اینجا سوخته. این ترانزیستورها PNP هن. من امیتر این ورودی رو میخوام چک کنم. این امیترش هست. حالا کلکتورش. همون سیگنال رو میبینیم. حالا امیتر ترانزیستور سوخته. این امیتره، حالا کلکتورش. همون حالت رو داریم. پس نشون میده که این کانال یا این ورودی خراب شده که دقیقا همینه. دوباره بگیرم. البته این تست دقیقی نیست و بهتره که روی LNB تست بشه. ممنونم که این ویدیو رو نگاه کردید.